سلام، من کوروش مهدوی هستم و امروز میخوایم در مورد جدول مشخصات در محیط دراینگ یا نقشه کشیمون صحبت بکنیم. برای شروع میرویم سراغ باز کردن یک دراینگ. صفحه مورد نظرمون رو انتخاب میکنیم. این صفحه آجا اگه دیسپلی شیت فرمت رو تیکش رو بزنیم، حالا مثلا کاغذ A3، اینجا میبینید که جدول دیفالت خود سالید ورکس اینجا وجود داره که شامل یه عالمه آیتمه، شماره نقشه، سایت نقشه، اسکیل و انواع اقسام چیزا که من خودم خیلی هاشو بلد نیستم، ولی خب شاید شما تو دانشگاه یا حالا محیط کار بخواین کار بکنید اینو نخواین. دیدید من ادیت شیت فرمت رو زدم، کلیک راست کردم ادیت شیت فرمت رو زدم و اینجا میبینید که اینا رو میتونم مودیفای کنم و تغییر بدم اگر دلم بخواد. ولی خب ما نمیخوایم با این کار بکنیم. یادتون نره که این بالا حتما سمت راست رو باید بزنیم تا از ادیت شیت فرمت خارج بشیم. حالا واسه که بهتر قضیه رو ببینیم، بریم سراغ این که خودمون اصلا یک جدول کادر درست بکنیم. این قسمت کاستوم هم به ما نشون میده که چه سایز کاغذ متفاوتی خودمون درست بکنیم. من یه کاغذ A3 درست میکنم. این قسمت که میبینید خط کشیده ولی قسمت سفید جدا، باگ گرافیکیه، درست میشه، بهش توجه نکنید. اصل اون کاغذ سفیده. ببخشید صدای رعد و برق همینجور داره میاد، امیدوارم که تو ویدیو نیافته. خب من اینجا میتونم لاین بکشم و شروع کنم جدولم رو ساختن، ولی این کار رو نکنید لطفا. بیاین یک کلیک راست بکنید، ادیت شیت فرمت رو بزنید. الان میدونید این کادرمون هم درست شد. خب میریم سراغ این که اول یک کادری دور کاغذمون داشته باشیم. خب فقط یه چیزی که میخوام بهتون بگم اینه که اینجا اون اسنپ ها روشن نیستن که شما بتونی بفهمی که این گوشه کاغذ کجاست. نمیتونه خودش تشخیص بده. واسه همین یک کات خودتون بکشید، بعد نقطه پایین رو کلیک کنید، اینجا ایکس و وایش رو بزنید 0 و 0، میاد دقیقا نقطه پایین کاغذتون قرار میگیره. حالا انشالله که سایز کاغذ A3 رو حفظیم که طول 420، عرضش هم 297. ببینید که فیت کاغذمون شد. خیلی خوب، اینو داشته باشیم. حالا بیایم به وسیله آفست دور تا دور این میخوام به فاصله 10 میلیمتر یک کادر داشته باشم، ولی از سمت چپ، حالا یا راست بستگی داره که به کدوم زبون کار میکنیم، میخوام که این کادر ما به جای 10 مثلا عدد 20 باشه. این چیزی بود که تو دانشگاه به من مثلا یاد دادن که درست هم هست. چرا ما اینو میذاریم 20 باشه؟ برای اینکه بعضی از حالا کاغذها رو شما میخواین سیمی کنید، دفترچش کنید یا تراشیرزه کنید، اینا قرار بره زیر اون قسمت. بنابراین یه مقداری فاصله یه سمتی که قراره این داستان واسش اتفاق بیفته بیشتر میذاریم. خب حالا بریم سراغ جدولمون. اینکه جدولتون چه شکلیه بستگی به خودتون داره، یا اینکه استادتون چی داره به شما یاد میده. ولی چیزی که من تو نقشه کشی یاد گرفتم واسهتون اجرا میکنم. یک کادری میکشم به فاصله 160 در 32. میبینید الان کل قسمت پایین آورد بالا. برای اینکه اتفاق نیفته من این پایینیه رو فیکس میکنم. حالا با خیال راحت 32 رو میدم که از بالا فیت بشم پایین. میریم سراغ بقیه داستان. یک کادر در این قسمت درست میکنم. دوباره برم سراغ لاین، یه ستون اینجا داشته باشم، یک ستون هم اینجا. فعلا شماتیک کار میکنم تا بیام اینجا اسمارت دایمنشن بدم. این قسمت رو اگه اشتباه نکنم 50 بود، این قسمت وسط هم 40.
اینا رو فیت میکنیم. اون قسمت هم که نیازی نیست چون میخوام سمت راستیه رو 10 بذارم. خب این قسمت ها رو هم بیام درست بکنم. 4 تا جدول که نه، در واقع ردیف هم میخوام جدا شه به فاصله 8 تا. به وسیله لینیر پترن میام به سمت بالا 3 تا دیگه درست میکنم، به جای فاصله 10 فاصله 8 رو میذارم. یه چند ستون هم اینجا داشته باشم. بسیار خب، اینم یادم نره که تا ته برسونم چون میخوام دپارتمانمونم اونجا بذارم و درست کنم. در نهایت بیایم تمام این دایمنشن هایی که گذاشتیم رو دیلیت بکنیم چون توی صفحه میمونه، حتی این 3 لینیر پترن. خب چون من دیگه به این کادر گوشه نیاز ندارم، اینا رو هم دیلیت میکنم. میگه این یه سری دایمنشن دادم پاک کنیم، میگیم بله. کلش رو حالا سلکت میکنم، فیکس رو میزنم. چرا؟ چون اگه احیانا دستم خورد، ببین دیگه درگ نمیتونم بکنم، این فیکس واسه من مونده. حالا میایم توی این قسمت تب دوم و نوت رو میزنیم. اینجا من میتونم هر چی که دلم میخواد رو بنویسم و تایپ بکنم. خب در این ستون ردیف اول قسمت وسط من نیم رو میذارم. اجازه بدید فونتش هم یه بار اینجا ما درست بکنیم. فکر کنم آریل بد نباشه. سایز 8 هم فکر کنم بزرگه. 6 آره. حالا درگش میکنم میذارم جای مورد نظر. حالا کنترل رو جاشو درست میکنم، کنترل رو نگه میدارم، اینو درگ میکنم تا ازش یک کپی بگیره. اینجوری دیگه مشخصاتش درسته. اینجا اسم حالا تایتل استاد رو میذارم، مثلا پروفسور 2 نقطه که بعدا اسمش رو تایپ بکنم. در قسمت سوم هم اسکیل رو میذارم. بله. و در ستون ردیف 4 تاریخ رو که حالا به انگلیسی داریم می‌نویسیم میذارم دیت. بسیار عالی. در این قسمت هم دپارتمانی که حالا دانشگاهمون، حالا دانشگاهی که هستیم و دپارتمانمون اینجا می‌نویسیم. اینجا اسم دانشگاهمونو، مثلا شما دانشگاه تهران هستی دپارتمان مکانیک، یا هنر هستی دپارتمان طراحی صنعتی. خب اینم یونیورسیتی. از اینم یه کپی میگیرم میذارم. اینو میبینید دائما همه رو دارم تو یک لاین قرار میدم که لحاظ گرافیکی و بصری هم ترتمیز خوب باشه. تایتل و این علامت اند و دیسکریپشن میاد، این توضیحات. امیدوارم که املاشو درست نوشته باشم. این ستون این بر هم من میزنم شیت نامبر مثلا فلان، بستگی به خودتون داره. مثلا میگید نامبر 1 یا بعضی وقتا میگین شماره 1 از چند. این قسمت درجهشو هم میذارم رو 90 درجه که به صورت عمودی تایپ شده باشه. به راحتی میتونیم ادیتش بکنیم. میگم اگه حالا جدول در واقع شیت شما شامل 2 تا نقشه است، 5 تا نقشه است، مثلا میذاریم 1 از مثلا 5، یک یا به جای آف میتونیم منها بذاریم، بستگی به خودتون داره. این هم یه جایگاهی واسش درست میکنیم. خب بعضی چیزها ممکنه واسه شما ثابت باشه، مثلا اسمتون، اسم استادتون، نمیدونم اسم دانشگاه، دیگه هر سری اینو ردیف نکنیم. واسه همین میتونیم اینم همین الان داشته باشیم. مثلا من اسم خودم رو میزنم، اینو باید حتما سلکت بکنم تا این مثل ورد میمونه دیگه تا تغییرات رو. این دفعه فونتش رو آریل نمیذارم که یکی مقداری هم فرق بکنه. تو قسمت نیم که اسم خودم و اسم خودتون رو بنویسین،
کمی بیارم پایین که وسط هم قرار بگیره کمی مشکل تر بشه. آره این پایین تر هم این کنترل رو خوب نگه نداشتم، ازش کپی نگرفت. کنترل رو نگه هم داریم، درگ میکنیم که ازش کپی بگیره. من اسم استادم که سال 85 به ما نقشه کشی یاد داد و در واقع تشویق کرد که ما بریم سالید ورکس یاد بگیریم، خیلی ازش ممنون همشم. اسمش رو ذکر میکنم، ازت ممنونم خانم خیابانی. واسه همین اینجا برای مثال اسم ایشون رو ما می نویسیم. اوه چقدر بزرگ شد، 72 که نه 7. بله اسکیل هم حالا یک چیزیه که بذاریم من اینا رو 7 کنیم مقدار کوچیک‌تر بشن. بعدا اگه یه اسم استادی داشتیم خیلی اسمش طولانی بود جا بشه. اسکیل رو درسته که هر شیتی ممکنه اسکیلتون متفاوت باشه، ولی تایپش رو میزنم که وجود داشته باشه. مثلا میزنم 1/1/5 به عنوان مثال، که اگه خواستیم بعدا یه شیتی داشته باشیم 1/2 باشه فقط رو 5 کلیک بکنیم و مثلا بذاریمش 2 یا 1/1 ممکنه شیت ما، بستگی به خودمون داره. دیتمون هم به همچنین. حالا انگلیسی بزنیم یا فارسی. 11 اردیبهشت 1399 یا 34/2020. اینم اینجا بذاریم. بریم سراغ دانشگاه. یه فونت از این بر کپی بگیریم بذاریم اینجا. دانشگاهمون هم که ثابته. حالا من برای خودم اسلامیک آزاد یونیورسیتی اینتر سنترال تهران برانچ. جاشم مثلا بذاریم اینجا. ای بابا این کنترل ما این مقدار اوضاع خوبی نداره. این قسمت دپارتمان هم که گفتم، حالا من خودم دپارتمان طراحی صنعتی اینداستریال دیزاین جاشه بذاریم اینجا. حالا شاید یه لوگو دانشگاه هم بخوایم اینجا بذاریم که یه کمی رسمی تر و خوشگل تر بشه. اسکچ تولز، اسکچ پیکچر اگه یادتون باشه جلسه قبل از این استفاده کردیم تو جلسه دراینگمون. یا میتونیم شورتکاتش رو اینجا بذاریم که برای همیشه باشه. تو قسمت پارت بود ولی تو دراینگ نه. اینجا من میذارمش. اسکچ پیکچر لوگوی دانشگاه هنر رو دارم و دانشگاه آزاد رو برمیدارم میارمش اینجا. فقط این بک‌گراند سفید داره، یه کمی شکلش جالب نیست. من اینجا میام توی یوزر دیفاین قطره چکون رو برمیدارم، قسمت سفید رو کلیک میکنم، مچینگ تولرانسش رو تا ته میبرم، بعد خود ترانسپرنسیش رو میارم تا ته، یعنی هر چیز سفیده رو واسه من ترانسپرنت میکنه. قطره چکون رو از حالت سلکت برمیدارم که بتونم اینو اسکیل کنم و هر جایی که بخوام بذارمش. چطور شد؟ یه مقداری جالب نیست. بذار یه مقداری کوچکترش بکنم، بذاریمش سمت چپ. آره مثلا اینجا اسم دانشگاه رو یه کمی بیارم راست، مثلا این شکلیش بکنم. ته سنتر بیاریم که از ته اینا الاین باشن. فکر کنم بد نشد، باحال شد. یا بیایم این کم پایین تر که با اسکیلمون هم تو یک راستا باشه. آها اینا حتما یادم باشه که قطره چکونش رو بردارم که بتونم راحت اینا موو یا اسکیل کنم. حالا تایتل و دیسکریپشن هم که واسه هر نقشه خودتون میزنین. مثلا پروژه 4 من که راجع به سشواره. اینم که شیتمونه. همونطور که گفتم هم میتونین هر حالتی که خودتون دلتون بخواد ازش استفاده بکنید. من اینو بیام روتیت کنم. آها ببین همون چیزی که داشتم انجام میدادم سلکت بود،
آندو میزنم، اینو حالا سلکت میکنم، 90 درجهش میکنم و حالا ادیتش میکنم. میتونید شما مثلا بگید شیت 1 از فلان، یا اصلا عدد کلیتون تا حالا که چقدر نقشه انجام دادین تمریناتون رو بزنین. مثلا این نقشه شماره 12 منه از تمرینات من، نقشه شماره 32 منه، هر جور که حالا خودتون صلاح میدونید. خب این فرمت رو من میخوام همیشه داشته باشم. چیکار کنم؟ از ادیت شیت فرمت حالا میام بیرون، میتونم ببین دیگه نمیتونم اینا رو دستکاری بکنم چون توی شیت فرمت من هست. روش میشه لاین آوردا که اینا مرتبط با خود نقشه کشی مونه، دیگه ربطی به این نداره. اما اگه اینو میخوایم برای همیشه سیو کنیم، میایم اینجا سیو شیت فرمت رو میذاریم، نه سیو است، سیو شیت فرمت. این همون پوشه ای که فرمت های سالید ورکس داخلش هست. من میام یه اسم جدید اینجا درست میکنم، میگم آسه یونی، یعنی مال دانشگاه. سیو میگیرم. حالا به فرض که کارتون انجام دادین، تموم شده، یک روزی دوباره میخواهید یک فایل نقشه کشی داشته باشید، اینجا آسه رو میایین قسمت شیت فرمتش رو براوز میزنید و آسه یونی رو پیدا میکنید میزنید. اینجا باید حتما دیسپلی شیت فرمت دیگه روشن بذارید تا این تنظیمات شما وارد بشه. میبینید که دیگه همیشه فیکس اینجا وجود داره. من فقط برای مثال یه فایلی هم اینجا واسهتون درست کنم، یک نکته ریزی هم بهتون بگم. خب بذار یک مستطیل از مرکز، این چرا قاطی کرده؟ کورنر به کورنر نه، بله درست شد. یک مربعی من اینجا داشته باشم، حالا مثلا با سایز 200 که طول و عرضش با هم دیگه مساوی هستن. ازش یه اکسترود میگیرم به اندازه 150. خب این داستان فیلتر رو میخوام بهتون بگم. ببینید ما تو سالید ورکس اینو میذارم که کل دورش رو بگیره به یک سایزی. ما تو سالید ورکس در حالت دیفالت خطوط این فیلت ما، خطای مماسمون دیده میشن. من میخوام اونا رو بردارم چون تو دانشگاه احتمالاً به شما اینجوری یاد نمیدن. در واقع اون خط فیلت رو اصلا کلا نمیبیننش، حسابش نمیکنن، ولی تو سالید ورکس در حالت دیفالت هست. اگه بخوایم به همون فرمت دانشگاهی خودمون برگردیم، اینو میخوام به شما آموزش بدم که حالا این نکته ریزیه، شاید به دردتون بخوره. خب این فایلمو من سیو کردم، کنترل تب میام تو نقشه، بازش میکنم میارمش اینجا، پریویو که روشن. میخوام خطوط ندید رو هم ببینم. حالا اسکیلش یه مقدار کوچیکه، فقط جهت تمرین من یکم بزرگش کنم. نمای بالا البته من بذارم این سمت، چون داشت نمای پایین رو بهم نشون میداد، چون میخواستم اون مستطیل پایین خطوط ندید بشه، خطچین بشه. حالا این خطوط رو ببینید، اگر بخوایم وجود نداشته باشه توی نقشمون، در واقع این خطا رو میگم که یه جورایی انگار وجود ندارن، میتونین روی خط کلیک راست کنید، این گزینه هاید یا شو اج رو بزنید. میبینید اینو واسه من برداشت، پشت سریه موند. میشه نه فقط خود این خط، تا هر خطی رو شما میتونید سلکت بکنین و به این صورت هایدش بکنید. این گزینه هاید شو به این درد میخوره که میتونین ازش استفاده بکنید. اگه بخوایم کل این خطوط از بین بره، اون گزینه کلیک راست رو میزنید، تنجنت اج و گزینه سوم که ریموو بکنه اینا رو واسه من. البته که من قبلش این چیزا رو هاید کردم.
بذارید من این یکی را هم این خطوطش از بین ببرم، تنجنت اج ریموو بشه. حالا این گزینه رو خدمتتون بگم که روش کلیک میکنیم، بریم سراغ هاید یا شو. این سمت چپ ریست آل رو میزنم که هر چی که از قبل پاک کردم و واسه من بیاره. الان ببینید اون خطوط رو دیگه ما اینجا نمیبینیم. حالا تو این قسمت چطور؟ من که گزینه شید رو بزنم تمام خطوط دور رو واسه من برمیداره. اینم بزنم که همه رو بهم نشون بده. بعد بریم تو آپشن، در قسمت دیسپلی این تنجنت اج دیسپلی رو بیارم رو حالت ریموو. اگر این کارو بکنید میبینید خطوط دور رو واسه من گذاشته ولی این خطوط موماس رو واسه من حذف کرده. اگر به کارتون میاد. این گزینه دومش هم که حالا ببینم فانتوم چیه، این خطوط رو به حالت خطی نشون میده. حالا اگر علاقه داشتیم بدونی که چه گزینه ایه، حالا من بذارم رو ویزیبل رو همون حالت دیفالت سالید ورکس میخوام پیش برم. خب امیدوارم که از این ویدیو استفاده کرده باشید و به کارتون اومده باشه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار و خسته نباشید.